رفقای سلام، خوش اومدیم برگشتیم با دیسترکی جدید از شاکی، اونم به کی؟ به پوری به اسم کلکپیس. خب یا حالا اگر من تلفظشو درست نمیگم چون کلمه گیلکی فکر میکنم باشه و دیسهای گیلکی به پوری داده اینجا و خلاصه میدونی چرا رب داره؟ بگو اول تو. مثلا خود شاکی هم گیلکیه؟ نه نمیده، من اطلاعی ندارم، فکر نمی کنم. خب ولی همین که از لفظ گیلک استفاده شاید خودش هم یه چیز جالب بهتون بگم. خب اگر یادتون باشه، خب پوری تو یکی از آهنگایی که دیسایی که داد به شاپور، خب حالا یاد نمیاد اجل بود یا یکی دیگه، اومد گفتش که ناک استوک شاکی پتت ریخ رو آب. خب آره برادر، اشاره کرده که من گفتم اون اینترویویی که خیلی وقت پیش با شاکی گرفته بودیم توش توضیحاتی داده شده بود، خودش هم حالا وایس اونا گذاشته بود. یادتون باشه، اگر از حداقل 2 سال پیش یادتون باشه، شاکی خب اومد گفت اون موقع داستانای مهدیار و فدایی و اینا چجوری بود. همون موقع خیلی میگفتن آقا واقعیت نداره فلان اینجوری، که بعدن یکی مشخص شد. من حالا همش هم نمیاد ولی یه سریش که یادمه واقعیت داشتن. به هر حال اگر دوست داشتین فکر می‌کنم ویدیو هنوز باشه بتونین برین ببینید. بریم ببینیم سواله چرا باید بیاد پوری رو دیس بکنه. حالا همین دیگه ببینیم که داستان چیه. کلکپیس با هم دیگه میشیم. فقط قبلش یاد نره لایک، سابسکرایب، زنگوله رو هم بزنید، هشتگ جاک کامنت پاره کنید. اگر خواستین خود آهنگ گوش بکنید از چنل شاکی، بخش لینکش تو دیسکریپشن هستش. بریم که این ویدیو رو با هم شروع کنیم. کاورم متوجهی؟ یه خانوم است که گنگه. یه گفته گوزگار رشته جغلان آبروی یا بردی. میگه آی کفتر آبروی ما رو بردی. خب من تا یه حدی میفهمم. آره بذار گوزگر شمم به فکرم فوش چیزی بیته همون حالت مهدیاری نیسته ملتفتی؟ نه ابو حسین هم اینجوری داره، پوری هم اینجوری داره. رشته جغلان آبروی یا بردی جانت هم دل گوسته کتیفان فقط زنی چکن ایش پیتیکای کلکپیس. وایسا من اینجا چون ترجمه رو یکی از بچه‌ها تو کامنت ها نوشته خب استفاده میکنم، من نفهمیدم، فقط همون قسمت اولش رو فهمیدم. یه هی کف در قورباغه آبروی بچهای رش رو بردی، فقط حرف مفت میزنی. اینجا نوشته که آخرش هم به فوشی یه سری اسم حیوان آورده که معمولا تو فوشای همون گیلکی و این صحبت از لحنش مشخص بود. آره خانومه خلاصه فوش داده بوده دیگه، اینا استفاده کردن واسه این قسمت. چرا واقعا هنوز سوال اینه که چرا شاکی بعد بیاد پوری دیس بکنه. ببینیم به هر حال اسمش که اومده بوده تو ترکش و ببینیم که چه حرفی داره برای زدن. ایش پیتیکای کلکپیس نفل تو که پتت رو آب ریخته بود شاکی. گفتی پته، گفتم پتت تو به آب بدم. دست ماسک کش ببینش تو خواب پسر، حالا این ماسک بزن چون بده گان بخر. قول میدم گریه کنین چه حالا پانچه بد. وایسا ببینم چی میخواد بیای که پانچه بد قراره گریه در بیاره. ماسکو خیلی اجازه بده نپذیرم. ماسکو پوری نمیزنه، معمولا بقیه میزنن. ماکسیمم چیزی که بوده چفیه پوشونده بوده سر. آره راست میگی، چفیه رو راست میگی. آره ولی گانم یکی گفتی پته بذار پته خودتو به آب بدم. ببینم پته خودش چی بوده. لای ماسک بزن چون بده گان بخر. قول میدم گریه کنین چه حالا پانچه بد. درس کونت نگی دست تسبیح تو بیخوای مردتره. زن چرسی دروغاتو نوشتی و به ما بستی. ببینم یکی زدم پس دل با پس چی. دروغاتو نوشتی و زدی به ما بستی. بذار ببینم شاید منظورش شاید بقیه حرفای دیگه است. یه حرفای دیگه رو داره میگه مثلا از حرف منم اونجا یه ذره استفاده کردی که بقیه حرفات هم مثلا میگه آقا دیگه اون راست بود بقیه‌اش هم پس راست. یه حالت مغلطه و این مدلی. بعد زن چرس. آقا این زن چرسی خیلی اومده تو رفت دیگه برادر من. چه به خاطر اینکه پوری به خانم چرسی گیر داده بوده. آره درست حرف میزنی. مثلا آره حرف درسته. من کلا میگم خانم چرسی خیلی اومده تو رپ. همه دارن به چیزی میگن. پیشم هم دوباره یه دعوای تو رپ اتفاق افتاده بود، فکر کنم دوباره باز به اون رپتش دادن. نگی دست تسبیح تو بیخوای مردتره. زن چرسی دروغاتو نوشتی و به ما بستی. ببینم یکی زدم پس دل با پس چی. دیگه وقتش سیبیلا رو کز بدیم. همه دیدن چقدر چاقالینو وزین. طرفو دیس میکنه لفظاشو حفظه. رفیقم گفت به تو فکتاتون کذبه. نه رفیق حالیت اوکی. الان شاکی دوباره رفیق شده با
کی ملتفه؟ شاپور، چون اصلا از اولش با هم دوست بودن. اگه یادتون باشه شاکی و شاپور با هم دوست بودن، با هم دیگه رفتن میشه مهدیار واسهشون بیت درست بکنه. بعد مهدیار پولشون رو گرفت، یه بیتای مثلا نامناسب بهشون داد و فلان و همه این حرفا، کاری نداریم. بعد حالا هر اتفاقی افتاد شاپور موند واسه اینکه شاکی می‌خواست آهنگاشو بده، اونا نمیذاشتن، شاپور موند، کاری نداریم. حالا الان دوباره هر چی شده رابطه‌شون درست شده، میگه که پس فکتاتون کذبه. حالا اینجا سوال برای ما ایجاد میکنه، فکتاتون کذبه، نه رفیق حالیت چاقال، نه نون و نمک، ساده بود در کی حساب کرده بود رو تو پلش، ایلاکو پیچوندی اون که فامیلتونه، تو یه حرومی افتادی اکونه ننت، منیجر جقید پی تو هم منه، یه ندا بدم که تو شهرتون کردنش، بهش بگو بی خود به قضیه جبر. واو داستان آکیو رو داره میگه. نمیدونم چه اتفاقی آکیو افتاده پشت صحنه، دنبال چه داستانی میگرده. خب اینا شاید بعداً حالا رو بشه، ولی ایلاکه رو حاجی من واقعیتش منم شنیدم که میگن فامیل پوریه، ولی از خودشون پرسیدم، فکر کنم گفتش که حاجی من اینو اگه این حرفو میزنم این وقت اگه اشتباه در بیاد بعداً خیلی منو نگیرید، چون من یادم یه چیزی از قدیم یادمه، درست یادم نمیاد، شاید اصلا اشتباه یادم میاد، ولی یادم گفتش که نه مثلا فامیل چیز نیستش، خیلی نزدیک بودم من هم، ولی به اون صورت فامیلی خونی فکر میکنم نبوده. حالا باز اینم مطمئن نیستم. بگو بی خود به قضیه جب نده، ملتفتیا میدونن که شاکی چنده، حمیدو پله کردی، پله چیه لژم نیست، فاز خلاف و شمشیر قربونتون بشم، چی رخ مرام و تختی نگی کلاغ خبرچین. واو چاقال بابا لنگ رخ مرام تختی تو خبرچین داستانی. اوکی همین صفت پله کردی، ولی همین صفت خودش پله نبوده داشت اصلا. حالا اینا دیگه قضاوتش با شماست، ولی از اینجا من الان این مقدار تعجب دارم میکنم، چون یادم شاکی اون موقع که من یادم فری استایل داده بودش اونجوری دیس کرد ملتفت اینا رو، بعد نام گفت پامپ فلان، یه جسچر بعدی رفت سمتشون، گفتش که اینطوری. آره باز میگم دقیق یادم نمیاد، ولی یادمه این چیزا رو. خب حالا شاید نمیدونم چه رابطه‌شون خوب شده با هم دیگه. به هر حال تو رپ اینه دیگه، هی یه روز با هم خوبین یه روز با هم بدین دیگه، میدونی؟ خیلی بهمونش نمیذارم گیر بدم. علاقه خبرچین چاقال بابا لنگ فیتی انگل رشتی، باز دست پیشی نقش شیرو نگیرین، یه مش بچه کیری انقدر واسه اشی خوردی داری هرزه میشی، کل کریرت لنگ بک. داره میگه تو واسه اشی خوردی. ببین یه لحظه صبر بکنی، یه چیزی یادم افتاد که قبلش داشت میگفت یه گفتش که بابا این طرف لفظا یا رو حفظ و دیسش میکنه، داره اینجا در مورد فدایی صحبت میکنه. خب که چون ایاتون باشه تو ترک خشم شب، خب داشت میگفت واسه لاشی فلان عوض کرد و تو ترک مختلفی مثلا لفظا عوض کرد برای دیس به خودش، که حالا از یه نظر میشه نگاه کرد که آقا این یه تکنیکه از لفظ خود یا روی دیس استفاده کنی، از یه نظر هم میگن آجی اون هیچی. پس اون موقع که اصلا قبل اینکه دیسشون بکنه همش از لفظای فدایی استفاده میکرد، حالا همش هم نه ولی مثلا از جا استفاده کرده بود، پس اون چیه؟ طرف قبلا فهم بوده الان دیس داده. خب این انتقادو میکنن واقعیت. داری هرزه میشی کل کریرت لنگ بک فدایی فیدی، اگه واسه اینو اون نمالی حیلات واقعی ببینتت میگه کونه طلاییه، شاکی کلا تو فاز شماها نگاییده، کل کریرت لنگ بک فدایی فیدی، اگه واسه اینو اون نمالی حیلات واقعی ببینتت میگه کونه طلاییه، شاکی کلا تو فاز شماها نگاییده. این کونه طلایی رو واقعیت در جریان نیستم، ولی مثلا اشی من نمیگیرم چون مثلا اینا رابطه نداشتن که بخواد اونقدر. آره اشی رابطه نداشتن، ولی حالا به هر حال شاید یه بحثی هستش. ولی انتقادایی که میکنه انتقادایی که از قبل هم به پوری میشد، یعنی انتقادای فیکی نیستش، انتقادای معتبریه، منتظر جوابه. حالا اینکه به شاکی جواب بده یا به فدایی یه روزی جواب بده یا به مردم بیاد جواب بده، اونا رو نمیدونیم. خب ببینیم که چی میشه. ولی به هر حال البته جوابهایی هستن، ولی باز از طرف خودش میدونیم بیاد بگه یه جور دیگه است. کیو هم بگو اینقدر دنبال وایس و عکس و اینجور پوزیشن نگرده، هم من چیزی به شما نمیرسه. اون قضیه دخترم هم خوب سر کارتون گذاشتم، کیرتون کردم، چون نه فرزاد عمه داره که بخواد به دخترش تجاوز کرده باشه، نه اشکان عمه داره. یه لحظه صبر کنید نکنه اون اطلاعاتیو که پوری استفاده کرد واسه اون دیس شاکی بهش داده بوده، شاکی بهشون داده بوده باشه.
ببین اگه اینجوری باشه بعد کلاهیه. آره ولی یارو دروغ نگفته، خب چیزی بوده شنیده بوده بعد اومده استفاده کرده، ولی کلا سرش رفته دیگه، کلا سرش رفته، آقا نرفته کانفرم بکنه، همینجوری از یه نفر شنیده همون رو استفاده کرده. تو دیسای قدیمی من یادمه. ولی میخوام نظر شاپور چیه تو این وسط که آقا تو رفتی داستانی به بچه‌ها گفتی، حالا حاجی قضیه هی داره هر روز پیچیده‌تر، ما فکر می‌کنیم قضیه تموم شد، مردم یادشون بره. تو اصلا فکر نمی‌کردم به این قصه. آره پسر این قضیه دخترمه خیلی بده. آخه خب حالا وایس صبر که بخواد به دخترش تجاوز کرده باشه، نه اشکان عمه داره. این وسط خوب کیری شدی. از اولم معلوم بود شما وقتی به رفیق صمیمیتون کیر میزنید انتظاری نمیره ازت. به خاطر همین من کیرو گوشتم وسط سفرتون. خیلی مخلصم. بغبغو. خیلی مخلصم و پوری میگه، خب آخر استوریاش میگه خیلی مخلصیم، خب این همچین چیزی. بغبغو که به خاطر داستان کفتر و این حرفا. این شاهین رو سبت درسته؟ خدای بیته خیلی عجیبه ها. چی؟ بیته خدای خیلی عجیبه. آره من دوست داشتم، من بیتش خیلی حال کردم، خب ولی عجب بازی باز پیچیده تر شد، سوالات جدیدی اینجا پیش اومد، ببینیم که چی میشه. نظر شما چیه؟ چی؟ دوستان واقعا به نوای آسمون و قضیه دخترم و اینا رو از واقعا از شاکی شنیده بودن یا که نه علی جا دیگه شنیده بودن؟ اگه شنیده باشن خیلی بدجوره، خیلی بد، یه کلاه عظیمه. بعد دیگه اسپیچلس داداش. نظر شما چیه؟ کلی کپیس اولش هم به صورت گیلکی یه جورایی دیسش کرد و این صحبت ها. یه چیزی اینطوری که من شنیدم خب احتمالش هستش که یه فیتی داشته باشه با 021G شاکی. اونجا هم شاید یه ریزدیس هایی بشیم، چون به نظرم گندمم خیلی رابطه خوبی نداره، چون اون موقع اومد گفتش که تو لیگ گندمی، خب شاکی پولشیز کن، ببینیم که اونجا اتفاقی میفته یا نه. به هر حال نظر شما چیه؟ تو کامنت بنویسید چقدر حرفا رو باور میکنید، طرف کی هستید، نتیجه به کجا قراره بره، داستان دخترمه چیه مخصوصا. نظرتون در مورد با این اطلاعات جدید افکارتون در چه حد در کجا میگذره اصلا کلا خیلی عجیبه. مرسی که تا اینجا نگاه کردین. لایک سابسکرایب زنگولیاتون نره، همونطور که گفتم لینک ترک تو دیسکریپشن هستش و تو بحث شرکت کنید و ببینیم که نظرات عمومی کجا میره. مرسی تا ویدیو بعدی، فعلا.